با فرارسی بهاری نوزنی چند روزی اخیر کشوری زیبا منظر مور و روحیه بلند افتخار و سرفرازی از استقبال جشن بزرگ اجدادی نوروز عالم افروز فرا گرفته است. از هر گوشه و کنار هر خاندانی صاحب اقبال آن صدای این جشن زندگی ساز در همجوری و همنوایی با سازندگی و بنیادکاری ها به گوش می رسد. واقعا نوروز به همه شادی و خرسندی ها شایسته و ارزنده است. زیرا بزرگان ما فرمودند که هر کس طلب نوروز کند به خورمی و آبادی و شادی و نشاط برسد. در جهان هیچ ملتی را نمی توان پیدا کرد که از هزار ساله های گذشته تا به امروز از جشن و آیین کهن نیاگانی خود برخوردار نگردیده باشد. ملت تاجیک هم از عصرهای دور صاحب جشن و سرور بود که اعتبار و منزلت آنها تا حال محفوظند. در شهر وحدت جشن بین المللی نوروز با شکوه و شهامت خاص تجلیل کرده شد. ساکنان شهر را به این مناسبت رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر شادباش نموده ابراز داشتند که یکی از جشنهای کهنه که خصلت متحد کننده داشته مردم را به هم می آورد جشن نوروز می باشد. یکی از آیین های نیک نوروزی این براه ماندن کارهای آبادانی و سازندگی است و این آیین نیک نیاگان در شهر وحدت مدام صورت می گیرد. نوروز از مبارکترین جشنهای ملی ما تاجیکان و دیگر مردمی حوزه نوروز است که از زمانهای قدیم تا به امروز با غایه های عالی بشردوستانه، دوستی و همکاری، سازندگی و آبادکاری، انسان دوستی و خیرخواهی و شکرگزاری از زیبایی و نعمتهای طبیعت مردم را گردی هم می آورد. همین خصوصیت های نیک نوروز است که فضای ایدانه نوروزی در اکثر کشورها بخصوص در وطن عزیزمان تاجیکستان بیش از یک هفته دوام میکند. زیرا نوروز جشن میباشد که فقیر و دارا، خرد و بزرگ و صحت و بیمار و یکسان شاد میگرداند. همه ما را با هم میپیوندد و پیام دوستی و یگانگی میآورد. هیچ یک انعنه و رسم و آیین چون جشن حجستپای و فرخنده نوروز عزیز و ارجمند نیست. این عید اجدادی نسل امروز را با رسم و آیین، ارزش های اخلاقی، مهر و محبت و انعنه های نیک نیاگان میپیوندد. چنانه که به ما معلوم است جشن نوروز آداب و رسوم خاصی خود را دارد و چون انعنه در آوان نوروز مردم هنرمند و فرهنگ سالار تاجیک هنرهای دستی خود از قبیل طبق تراشی، گلدوزی، تاقیدوزی، زرگری و غیره را فعالانه به نمایش می گذارند. با اعلان گردیدن سالهای 2019-2021 سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی شوق و رغبت هنرمندان بیشتر به جوش آمده. با باوری می توان قضاوت کرد که به این وسیله انعنه و سنتهای قدیمی مردمی ما خصوصا در جشن نوروز به جهانیان بیشتر معرفی گردیده عالمگیر خواهند شد.